سلام، من خاطرم، آدمی که معمولا کتابای تریلر و جنایی نمیخونه، ولی این دفعه 3 کتاب خوندم و قرار بهتون بگم به درد میخورن یا نه. پس بریم تو کارش. کتاب اول هیچ وقت دروغ نگوی فریدا مکفادنه. آوازه فریدا که دیگه همه جا پیچیده و باهاش آشنایی دارین، اما این کتاب اولین کتاب جنایی بود که خوندم، بیشتر معمایی طور هم بود و میتونم بگم 12 ظهر شروع کردم تا 11 شب تموم شد. یک ریز نشسته بودم و میخوندمش. داستان یه کاپلی رو دنبال میکنه که اینا میان توی یه هوای برفی دنبال خونه دارن میگردن، میان توی خونه گیر میکنن که از قضا اینجا خونه یه روانپزشکیه که چند وقتیه به قتل رسیده، کسی هم نمیدونه چطوری. میتونید حدس بزنید که اونا توی این خونه تو اون هوا گیر میافتن و اونجا کم کم یه رازهایی رو کشف میکنن. یه سری فایل های صوتی، انگار یه سری نوارهای صوتی از گذشته اون روانپزشک توی خونش مخفی کرده بوده و اینا شروع میکنن به گوش دادن به اون نوارا. میدونید من به شخصه عاشق این کتابا و داستانایی هم که توش مثلا یه سری نوار صوتی از گذشته پیدا میکنن، یا مثلا یه کتاب یه نوشته، مثلا کتاب برنان توی جناح چهارم که ویدیوش هم واسهتون ساختم، یه سری نوشته ها توش بود و داده بود به وایولت. خیلی از این چیزا خوشم میاد. میدونید این کتاب هیچ وقت دروغ نگو یه جورایی ما رو میبره به گذشته، باز میاد به حال. از طریق این نوارای صوتی انگار ما یه سری رازها رو توی گذشته داریم کشف میکنیم. میدونید این کتاب از اون کتاباییه که اگه به جزئیات دقت نکنید آخرش واقعا میگید که او تمام حدسام غلط از آب در اومد. و برای من واقعا این بود. هر حدسی زده بودم، هر سناریویی چیده بودم، یعنی هر میتونم بگم چند فصل یک بار میگفتم قاتل فرانیه، بعد میفهمیدم که نه اشتباه میکردم. خلاصه که نویسنده آخر شوکتون میکنه و دقیقاً به همون مدل فریدایی آخر کتاب میشینین زل میزنین به روبرو میگین او جدی میگی؟ خلاصه که مدل فریدای دیگه. اگه چند تا کتاب ازش خونده باشید میدونید آخرش چجوری تموم میکنه. خلاصه کلام جزو کتاباییه که ارزش خوندن داره واقعاً. به شخصه عاشقش شدم. کتاب بعدی دوباره از خانم فریداست، بخش دی که احتمالاً زیاد اسمشو شنیدین و من به هر کسی دیگه هم که معرفی کردم و کتابو خونده واقعاً دوستش داشته. داستان ایمی رو دنبال میکنه. یه دانشجوی پزشکیه که باید بره یه شیفت شبی رو تو بخش روانپزشکی بگذرونه که از قضا خیلی وقته که دوری میکرده از اونجا، دوست نداشته بره. حالا شما خودتون بیاین فکر کنید که یه داستان جنایی طور معمایی همچین یه جورایی ترس آلود بیاد شب توی یک بخش روانپزشکی که درش قفله اتفاق بیفته. داستان واقعا حس ترس رو بهتون منتقل میکنه. یعنی واقعا من یه سری از جاها اصلا میترسیدم. یه جورایی میاد دوتا انگار خط زمانی رو براتون میبره جلو. یه سریاش تو گذشته این دختر است، یه سریاش حاله و در نهایت این گذشته و حاله با هم دیگه پیوند میخورن و نتیجه که از آخر بهتون میده شوکه کننده است. میدونید نویسنده یه جورایی تو طول داستان میخواد اینو بهتون بگه که چرا این دختره نمیخواسته بیاد تو بخش روانپزشکی و همزمان هم اینو بهتون بگم دید خیلی خوبی از اختلالات بهتون میده. من خودم از مثالا و کیسای اسکیزوفرنی که تو این کتاب بودن تو ارائه روانشناسی ترم دوم استفاده کردم. سلام به اون استادم در واقع که اینو نفهمید. اینم بگم که آخر کتاب من شوکه شده بودم، همزمان ترسیده بودم، نزدیک بود گریم بگیره. واقعا نمیدونستم چه احساسی داشته باشم. آخرش خیلی سنگین تموم شد. اگه فریدا رو دوست دارید این کتابم دوباره همونجوری فریدایی تموم میشه ولی ارزش خوندن داره. قبل اینکه برم سراغ کتاب سوم یه چیزی رو بگم. من خودم خیلی آدم جنایی خونی نیستم، نه به جهت اینکه دوست ندارم، نه به خاطر اینکه آدم صبوری نیستم. میدونید کتاب جنایی اینطوریه که نویسنده یه عالمه مقدمه چینی میکنه، یه عالمه جزئیات بهتون میده، ریز ریز میره جلو تا آخرش تازه تو اون 1/3 پایانی داستان به یه جایی برسه و من واقعا این صبر رو ندارم. مثلا کتاب آموزگار که مال همین خانم فریدا باشه رو من دوستم شروع کردیم به خوندن و واقعا یک فصل کامل نویسنده داشت کفش خریدن یکی از شخصیت‌ها رو توضیح میداد. من این کتابو دی ان اف کردم، یعنی همون فصل دوتامون دیگه نتونستیم ادامهش بدیم. خلاصه که من این مشکل رو با کتابای جنایی دارم و اصلا صبر ندارم، واقعا صبر ندارم. تو کتابای فانتزی حداقل رونده میره جلو، من با کتاب زندگی میکنم، ولی با اینا میدونید اولاش باید خیلی حواست جمع باشه، آخراش نویسنده هیجان زدت میکنه و خب من
میگم فعلا صبرشو ندارم. اگرم این کتاب آموزگارم خوندین به من بگین چطوری بود، چون من DNFش کردم. و کتاب آخر که یه جورایی نوستالژی منم هست، فهرست مهمانانه. این کتابو تو طول ترم 1 دانشگاه خوندم. کتاب داستان یه انگار عروسی زوجی رو میخواد بیان بکنه که تقریبا پولدارن، پسر سلبریتی توره، دخترم پولداره. اینا توی یه جزیره قرار عروسی بگیرن، طوری که مثلا مهمونا با قایق میان، با قایق باید برن، یعنی هیچ راه خروج از جزیره عملا نیست. و خب آدم انتظار داره عروسی یه همچین آدمایی توی یه همچین جزیره خفنی خیلی پرفکت از آب در بیاد. اما در نهایت میفهمن که اون شب عروسی یک نفر به قتل رسیده. میدونید کتاب اولش روند آرومی داره، یه جوری اصلا درام تور پیش میره، جنایی نیست، واقعا درام اوایلش. و میاد توی هر فصل از زبون یکی از مهمونای اون عروسی داستان رو برامون روایت میکنه. همین قضیه دید خیلی خوبی بهتون از قضیه میده که انگار بتونید معما رو حل کنید، بفهمید مثلا قاتل کی بوده. اما یه چیزی که هستش، میگم شخصیت‌های این کتاب بدجوری به هم دیگه مرتبطن، در حدی که من این طرحی که میذارم رو صفحه رو پای تخته کشیدم، یعنی انقدر اینا به هم دیگه ربط داشتن و اصلا واقعا فوق‌العاده بود. نکته جذاب این کتاب اینه که تو همه داستان‌های جنایی ما میدونیم یه نفر به قتل رسیده و میدونیم اون آدم کیه، ولی اینجا ما نمیدونیم اون کسی که تو شب عروسی کشته شده کیه و حتی نمیدونیم کی کشتتش. هر دوتای اینا مجهوله و این واقعا برای من جذاب بود. صادقانه بگم خود کتاب روند آرومی داشته، یعنی اولش مقدمه چینی می‌کرد، نمیتونم بگم کتاب فوق‌العاده و بی‌نقصی بود، ولی این کتابی بود که آدم اگه بخواد مثلا همین آروم آروم هر چند روز یه بار یه فصلشو بخونه، واقعا کتاب خوبی بود، چون آخراش ارزش رو داشت، سرگرمت میکنه. خلاصه اون آخرش هم میارزید واقعا. اینم از این 3 کتاب. اگه شما هم خوندید کتابا رو نظرتون رو بگین. من بیشتر حرف نزدم که یه وقتی معمای کتابا اسپویل نشه. درست کردن ویدیو در مورد کتاب جنایی یکم ترسناکه، چون آدم میترسه چیزی رو اسپویل کنه، خیلی اطلاعات ریزن واقعا. و اگرم کتاب جنایی دیگه میشناسین به منم معرفی کنید. ویدیو بعدی قرار در مورد فابل حرف بزنم. روی عرشه کشتی میبینمتون.